سلام بچه‌ها، چطوری؟ به چنل موج خوش اومدید. امروز قراره بهتون یاد بدم که با این صداها حت و پرکاشن بسازید. برو بریم. خب این درام لاینو جلسه قبل صدا سازی کردیم. اگه دوست دارید آموزشش رو ببینید که این بالا سایستش میکنم و با این صدا میخوایم حدس بسازیم. میگیریم میکشیم میندازیمش تو درام رک. یه مقدار صداشو زیاد کنم. حالا سر و ته صدا رو انتخاب میکنیم. پیدا میکنیم که کجا بهتر صدا میده. خب وارپش میکنم، سبک پیچ شدن صدا رو انتخاب میکنم و پیچ صدا رو پیدا میکنم. به نظرم از این بتونم یه حد خوب بکشم بیرون. EQ رو میارم بالا و لوکاتش میکنم. صداهای بمش رو میگیرم، فقط صدای هایش رو میخوام. یه مقدارم های کاتش میکنم. یه حالت شیکر مانند گرفتش. خب حالا یکم تقویتش کنم. خب تاثیرگذاری این دیسورشن رو میذارم روی های. حالا راحت‌تر میتونم انتخاب بکنم سر و ته صدا کجا باشه. اینجا باحال‌تر صدا میده. یه مقدار این دیسورشن رو باید کم کنم. خب حالا کمپرس میکنم. میخوام نقطه‌ای تر صدا بده. پس اتک زیاد بهش میدم، ریلیز کم و ریشیو زیاد. اتک بیشتر. خب این خوبه. ریلیز رو کمترش میکنم. خب نویز گیت رو میارم بالا. پروجی میخوام قله صدا رو فقط حفظش بکنم و نقطه‌ای تر صدا بده. ترشولد اوکی، همینه. صدا این بود، شد این. بچینیمش. Yeah, that's it. خب یه حد دیگه با این صدا میسازیم به این شکل که میندازیمش توی درام رک. سر و ته صدا رو پیدا میکنیم. بهترین حالت. این خوبه. پیچش رو پیدا میکنیم. میشه با این یه چیز باحالی ساخت. لو کات، های کات. خب صدای این حتایی که توی ترپ استفاده میشه رو داره میده. نوت این فرکانسی که داریم فا دیزه. خب 2 تا پرده پیچ منفی بکنیم میشه می. اوکی. خب 33 سنت هم مثبتش میکنم که قشنگ روی نوت می صدا بده. خب اوکیه، همینه. یکم تقویتش میکنم.
یه مقدار هایکاتش رو بیشتر کنم. یه مقدار لوکاتش کمتر که حضور بهتری داشته باشه. خب پلاگین بایت رو میاریم بالا یا بیت. البته فکر کنم بایت باشه تلفظ درستش. میخوام یه نویزی بهش اضافه بکنم. پلاگین اصلا کارش نویز زدنه. خب یه صدای زنگداری اضافه شده که من اونو نمیخوام. خب بذارید کارم با این پلاگین تمام بشه، بعد با EQ اون صدای زنگر رو حذفش میکنیم. بیشتر شد. خب من اون صدا رو تو این حالت میخوام ولی اون زنگه هم همراش زیاد شده. حالا میریم اون زنگه رو با EQ قشنگ معلومه لوکات میکنیم. خب نگاه کنید 2 تا فرکانس از همه بالاترن. این 2 تا فرکانس ها همون صدای زنگدار مزاحم ما. خب اینا رو باید حذف بکنیم. گوش کنید ببینید دقیقا همینه. ببینید خب اینا حذفش نمی کنیم، ضعیفش میکنیم چون حضورش هم یه رنگی به صدای حتمون میده. خب این حت الان صدای باحالی داره ولی حت قبلش هم صدای خوبی داشت. ببینید من جفتشو میخوام. پس 2 تا حت ساختیم. این یه حت، این 2 حت. خب میچینیمش. خب این افکت بایت یه حالت کشیده‌ای بعضی وقتا ایجاد میکنه که میتونیم با اون اوپن هت رو بسازیم. خب یه لاین آدیو باز میکنیم، همه نوتا رو میوت میکنیم و درام رک رو فریز میکنیم. خب بعد از اینکه فریز کردیم پترنی که نوشتیم رو میندازیم روی لاین آدیو، به همون خروجی میده، خروجی ویو اون نوتا رو به همون میده و ما اینا رو سلکت میکنیم. یعنی اون صداهای نقطه‌ای حت و صداهای کشیده حت رو جدا جدا توی درام رک لود میکنیم. خب آنفریزش میکنم. حالا اینو میارم میندازم اینجا. حالا اون یکی حت که کشیده تر بود به عنوان اوپن حت میندازم روی این یکی پد درام رک. اوکی الان 3 تا حت با اون یه صدا ساختم. حالا اینا رو قشنگ کنترل شده صدا جایگذاری میکنم که صداهاشون خیلی خوب بشه. گوش کنیم. خب یه پرکاشن میخوایم بسازیم با همین صدا. میکشیمش تو درام رک. خب خب لوکاتش میکنم. این صداییه که میخوایم. حالا اون نوتایی که نیاز داریم فا دیز داره میزنه. من 3 پرده بالا میبرمش که لا صدا بده. یه مقدارم سنتشو کوکتر میکنم. آها خوبه. تقویت میکنم این نوتو. یه مقدارم
هایش رو شلف میکنم و تقویت میکنم. های شلف صدا این بود شد این. بنویسیم خب تمام شدش. پرکاشن رو نوشتیم، حتی نوشتیم، یه سری صدا هم اضافه کردم به این درام لاینه که توی اوتروی ویدیو میبینید میشنوید یعنی. و اینکه تو جلسه بعد قراره بهتون یاد بدم که چطوری با همین لیوان پیانو بسازید، سینتیسایزر بسازید، یه ساز ملودیک بسازید. بریم واسه شنبه هفته آینده.